میکنی. اگر کمی فکر کنیم امروز دنیای ما پر از صدا و تصویر است. ما همیشه با دیگران وصل هستیم از طریق تماس، پیام، شبکات اجتماعی و غیره. ولی عجیب اینجاست که با این همه ارتباطات امروزی باز هم احساس تنهایی میکنیم. چرا؟ چون ما در بیرون حضور داریم و در درون خود غایبیم. آخر شب قبل از خواب آخرین چیزی رو که میبینیم چیه؟ صفحه گوشی، نه چهره خودمان، نه آسمان و نه صدای درونمان. ما از سکوت میترسیم چون به ما یاد دادن که آدم‌های موفق همیشه مشغولند. اما ذهنی که همیشه مشغول است هیچ وقت خود را